سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش و خوب و سلامت باشید. یه ویدیو کوتاهی داریم. الان لپش 31 هستیم. ببینم بله. و بعد 2 صفحه چه کار کنیم؟ یه ویدیو کوتاهی داریم. این 2 صفحه رو درس میدم از اونیت 2 از بخش بعدی. کاری یکم تغییر میکنه در آپلود ویدیوها. به این صورت میشه که من هر بخش رو قسمت های مختلف شد جدا توی ویدیوهای مختلف بهتون درس میدم. به این صورت که مثلا بخش 2 گرامرش جداگونه میره تو ویدیوی مربوط به گرامر به قول معروف و براتون توی کپشن می نویسم و وکبش جداگونه، کل وکب اون بخش جدا درس داده میشه، گرامرش جدا درس داده میشه و چیزای دیگه هم که داره رو جداگونه در 3 تا به قول معروف پارت متفاوت میذاریم که دیگه شما وقتی میخواین بخونید راحت تر باشید. این گرامر بخش رو میخونید، بعد وکبش رو میخونید و بعد ما بقیه مطالبش رو اینجوری توی خوندنتون خیلی میتونید خوبم برنامه‌ریزی کنید و کاملا اون بخش رو تموم کنید و بریم سراغ بخش بعدی. اتلیه بچه ها میشه کارگاه. اتلیه کارگاه. غلیظ اون فیش دیدانتیته. غلیظه یعنی ساختن. غلیظ ساختن، به ساختن یک چی، فیش هویت یا همون کارت شناسایی. Vous allez réaliser la fiche d'identité d'une personnalité francophone. میگه شما خواهید ساخت کارت شناسایی یک شخصیت فرانسوی رو. خب همینجوری براتون میگم. این رو فعلا کاری باش نداشته باشید، فقط بدون غلیظه به معنی ساختن. la fiche d'identité به معنی کارت شناسایی یا هویت، پرسونالیته شخصیت و فرانکوفون به معنی فرانسوی هستش. فرم د گروپ دو او 3. فرم با تشکیل دادن، تشکیل بدهید گروه های 2 یا 3 نفره. پرپاراسیون، این دمخشه منظورش از این مراحلمون به این شکله. پرپاراسیون، اول پرپاراسیون آمادگی یا تدارکات. شوازیس انتخاب کنید. اون سلبریته یه فرد، یه سلبریتی رو انتخاب کنید. ان ارتیست یه آرتیست رو، یه هنرمند. ان اکتور یک بازیگر رو. ان اسپورتیف یه ورزشکار رو. خب ارتیست مؤنثش خودش میشه، اکتور مؤنثش میشه اکتریس. می‌نویسم واسهتون. مؤنثش میشه اکتریس و اسپورتیف مؤنثش میشه اسپورتیو. بله. مرد، میشه مرد و فم میشه زن. او فم، حالا میگه که مرد یا زن. خوبه پیدا کنید quelques informations sur la réponse. خوبه پیدا کنید quelques informations یه مقدار اطلاعات sur la personne، یعنی ببخشید من گفتم réponse، اشتباه دیدمش. sur la personne یعنی در مورد اون شخص، در مورد اون بشه. اینجا سوق بچه‌ها یعنی در مورد. پس خوبه پیدا کنید quelques informations یه مقدار اطلاعات. quelques یعنی some انگلیسی. sur یعنی در مورد la personne، در مورد اون شخص سری اطلاعات پیدا کنید. پس این بخش اول یا préparation شد. بخش دوم réalisation، ساخت ویدیو، هم ساخت بنویسید، ساخت. sur une feuille، sur یعنی روی، اون فوی یعنی روی کاغذ. فوی به معنی برگ درختم هست ولی اینجا معنی کاغذه. سور اون فوی روی کاغذ اچخیبه بنویسید. لو پرنوم اسم کوچیکش رو، لو نوم نام خانوادگی رو، او لو نوم دختیست یا همون نام خانوادگی، نام مثلا آرتیستیش، اسم آرتیستیش، اسم هنریش. لا ناسیونالیته ملیتش رو. لا پروفسیون شغل یا حرفشو. لژ سنشو. لیو دو نسانس محل تولد. لو پی کشور. لا ویل شهر. لا یا لی لانگ پرله زبانهایی که صحبت میکنه. و vous pouvez ajouter des photos. vous pouvez شما میتونید
فعلا کاری نداریم از چه فعلی میاد، از فعل پوواق میاد. حالا من فعلا فقط انفینیتیوش براتون مینویسم، بعدن آشنا میشین بیشتر باشه. پوواق، پوواق خیلی خیلی صرفش مهمه. وو پووه شما میتونید، من توانستن، پوواق من توانستم. وو پووه شما میتونید اجوته، اجوته یعنی اضافه کردن، اجوته بخشید، اجوته میتونید اضافه کنید. دفوتو میتونید عکس اضافه کنید اینجا، مثل اینجا مثلا اومده نام خانوادیش استخومه، نه یک خواننده آهنگای فرانسوی هست، خیلی هم خوب میخونه. چرا بعدن فرانسه‌تون خوب میشه، کلی آهنگاشو گوش میدید. ناسیونالیته ملیت بلژه. پروفسیون شغل شانتور، شانتور بچه‌ها یعنی خواننده که داشتیم شانتوز برای زن. دت دو نسانس تاریخ تولدش 12 مارس 1985. نه به دنیا اومده. این نه منظورش یعنی بچه‌ها چی؟ یعنی ایله نه، یعنی ایله نه. اینجا اکسانش هم دیگه گذاشته برامون. ایله نه یعنی به دنیا اومده. من اینجا اکسانش حالا اینجوری میذارم براتون. ایله نه اگر زن بود ما باید او اینجا میذاشتیم، قبلا براتون گفتم. نه دیگه نمینویسه ایله نه، مینویسه نه یعنی به دنیا اومده. توی این شهر اتربرگ و توی بلژیک، کشور بلژیک، آن بلژیک. ابیت زندگیش میکنه توی کجا؟ یعنی ایلابیت زندگی میکنه. بروکسل، نگید بروکسل. بعضی ها میبینم میگن بروکسل، نه بروسل، بروسل. من براتون میزنم توی بخشی اینجا یه دیکشنری باز کنم. بروکسل، بروکسل بنویسیم، بعد بنویسیم بروسل، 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 بروسل. بلژیک هستش، لانگش هم که فرانسه، زبانش هم فرانسوی. خب میام اینجا قسمت 3 پرزنتاسیون، حالا ارائهش میخوایم بدیم. مونتره بچه‌ها یعنی نشون دادن، نشون بدید. مونتره لا فیش دیدانتیته ا وو وازن، نشون بدید این فیش کارت شناسایی یا این فیش شناسایی که ساختیم رو، همینا که ساختیم. ما ا وو وازن به بغل دستیتون گفتیم یعنی همسایه هست. مؤنثش هم میشه وازین، وازن این مذکرشه، بعد مؤنثش میشه وازین، وازین یعنی همسایه زن. وازن، وازین که الان اینجا میشه بغل دستی. به بغل دستیتون میگه نشون بدید، به بغل دستیاتون نشون بدید. il pose des questions، اونها pose des questions یعنی اونها سوال میپرسن. pose des questions بعدن بیشتر در موردش صحبت میکنم بود. سوالا چیه؟ comment il s'appelle یعنی اسمش چیه؟ comment elle s'appelle. چرا تل میگم؟ ببین بچه این ت رو میچسبونیم به این ایل، میشه comment il s'appelle. comment il s'appelle چه نامیده میشود او؟ به ال میچسبونیم. comment elle s'appelle اون چه نامیده میشه یا اسمش چیه؟ il a quel âge یا elle a quel âge چند سالشه. quel âge یعنی چند سال. او دارد، چند سال او دارد یعنی il a quel âge، elle a quel âge. il parle anglais انگلیسی صحبت میکنه یا elle parle anglais. sa profession یعنی حرفه، شغلش. quelle est sa profession میتونید سوالو به طوری کامل بنویسید. quelle est sa profession حرفش چیه؟ quelle est sa profession حرفش چیه؟ sa nationalité quelle est sa nationalité ملیتش چیه؟ sa ville شهرش. mettez یعنی بذارید. mettez les fiches sur les murs de la classe. mur یعنی دیوار. les murs de la classe یعنی دیوارهای کلاس. sur یعنی روی. mettez یعنی بذارید این فیش ها را روی دیوارهای کلاس. روی دیوارهای کلاس فیش ها را نصب کنید بذارید. faire une vidéo
فق اون ویدیو بچه ها یعنی ویدیو ساختن. فق اینجا یعنی ساختن. فق اون ویدیو ساخته. ویدیو دو پرزنتاسیون یعنی از این ارائهتون یه چیکار کنید، از این معرفیتون، از این معرفی یه ویدیو هم بسازید. vous allez enregistrer. اینو فقط فعلا باش آشنا بشید. enregistrer ضبط کردن برای صدا تصویر. enregistrer ضبط کردن. vous allez enregistrer اون ویدیو، شما ضبط خواهید کرد یک ویدیو رو pour vous présenter، برای اینکه خودتون رو معرفی کنید. فعلا کار نداشته باشین از چه فعلی میاد، بعداً میگم بهتون. pour vous présenter برای اینکه خودتون رو معرفی کنید sur un réseau social، روی یه چی réseau social یعنی شبکه اجتماعی. réseau social شبکه اجتماعی. اگر هم بخوایم جمعش ببندیم بگیم شبکه های اجتماعی میشه réseau، یه دونه x بعد بذاریم که جمع بشه، و سوسیال هم دیگه چون ال داره گفته بودم براتون وقتی یه کلمه‌ای به ال ختم بشه میخوایم حالا جمعش کنیم میشه سوسی، الو حذف میکنیم ا او ایکس میذاریم میشه رزو سوسیو. الان اونایی که ویدیوهای قبل رو خیلی خوب خوندن اینا رو بلدن. رزو سوسیو این ایکس رو میذاریم برای اینکه چرا ایکس میذاریم به این؟ هر کلمه‌ای که آخرش به او ا او ختم بشه ایکس میگیره برای جمعش. خب رزو سوسیو اینم که به ال بود چه توضیحش دادم. پس میشه شبکه‌های اجتماعی. réseau social یه شبکه اجتماعی مثل اینستاگرام، فیسبوک، اسنپ چت etc. مراحلش دمخش فرم د گروپ دو او 3 میگه دوره تشکیل بدید گروه های 2 یا 3 نفره. قسمت اولش پرپاراسیون دوره آمادگیه. پرپاره یعنی آماده کردن، همون پریپر انگلیسی. پرپاره آماده کنید وفخز جملاتتون رو پوخ برای سلوه، سلام احوال پرسی کردن. سلوه سلام احوال پرسی کردن. او پرزنته خودتون رو معرفی کردن. ترمین لا ویدئو برای پایان دادن ویدئو. ترمین همون ترمینیت انگلیسیه. ترمین لا ویدئو پایان دادن ویدیو. پس اینا رو جملاتتون رو برای این سه تا آماده کنید. ریالیزاسیون ساختش چجوریه؟ avec un téléphone portable با یک تلفن موبایل. tourner la vidéo. tourner la vidéo یعنی یا ویدیو رو چکار کنید؟ میسازید، میگیرید. پرزنتاسیون ارائهش به چه صورت؟ montrer la vidéo à la classe نشون میدید ویدیوها رو توی کلاس. montrer نشون دادن، نشون میدید ویدیوها رو توی کلاس. خب میام اینجا trouver la célébrité پیدا کنید اون سلبریتی رو. trouver پیدا کنید la célébrité سلبریتی یا اون همون فرد مشهور رو سلبریتی رو پیدا کنید. سلبریته. فرم د گروپ بسازید گروه هایی، تشکیل بدید گروه هایی. شوازیس اون سلبریته فرانکوفون انتخاب کنید یک سلبریتی فرانسوی زبان. les personnes du groupe افراد گروپ. پوز د کستیون گفتیم پوز د کستیون یعنی سوال پرسیدن. پوز د کستیون سوال میپرسن. pour deviner la personne choisie. deviner یعنی حدس زدن، اینم باش آشنا بشید. deviner حدس زدن. برای اینکه چیکار کنید؟ برای حدس زدن اون شخصی که انتخاب شده. و سوال میپرسن که شخصی که انتخاب شده رو حدس بزنن. personne choisie یعنی شخص انتخاب شده. اگزامپل مثالش ستون فم، مثلا یه زنه. یکی از سوالش نیست ستون فم آیا اون یه زنه. الکلج چند سالشه. از این قبیل سوال رو میپرسن. این طرف دیگه چیزی نداریم. نه میایم سراغ این افراد. فرد شماره 1 هست لیلیان توران. لیلیان توران نه یعنی ایل نه، گفتم ایل نه به دنیا اومده en 1972. دیگه الان اینو میتونید بخونید. 72 à Pointe-à-Pitre توی این منطقه به دنیا اومده. فرانس تو کشور
آن فرانس توی کشور فرانسه زبانش فرانسه هست، فرانسوی، و اسپورتیف هستش. ایشون چیه؟ ورزشکاره. میام سراغ فیلیپ ژولوک. اگه اشتباه نخونیم بخونیم فیلیپ ژولوک. نه به دنیا اومده en 1954 در سال 1954 à بروکسل، توی بروکسل، بلژیک، بلژیک توی کشور بلژیکی. بلژ، ایل بلژ. دیگه میتونید بچه‌ها اینجا بگید، مثلا بگید که il s'appelle، بگید il s'appelle Lilian Thuram. Il est né en 1972. Il est né à Pointe-à-Pitre. Il habite en France par exemple. Il habite ou زندگی میکنه en France توی فرانسه. Il est français اون فرانسویه. Il est sportif چیه؟ ورزشکاره. Philippe Jourdain. Il s'appelle Philippe Jourdain. Il est né en 1954 à Bruxelles, en Belgique. Il est belge. Dessinateur. Il est dessinateur طراح بچه‌ها. dessinateur. زمین براتونم بزنم. dessinatrice. dessinateur. مؤنثش هم میشه dessinatrice. حالا می‌نویسم براتون. ببینید طراح، دیزاینر. dessinatrice. من اینجا مؤنثش رو براتون بنویسم. dessinatrice. بله. Numéro 3, elle s'appelle, c'est une femme. Elle s'appelle Fatou Diom. Il est né. ببینید نه دیگه یه دونه او اینجا نداشت. ببینید نداره. اینجا خانومه یه او میذاره برای نوشته. Il est né en 1968 à Niodior, Sénégal. Elle est sénégalaise. Elle est écrivain. مذکره écrivain مؤنثشه. نویسنده هستیشون. نمره 4 اوزاز. یه خواننده فرانسوی خیلی کار درسته، منم خیلی دوستش دارم. زاز. Elle s'appelle Zaz. Elle est née، باز دوباره میبینید elle est née en 1981 à Tours. توی تور به دنیا آمده. en France توی فرانسه. Elle est française فرانسویه. Elle est chanteuse خواننده. Il s'appelle Anki بگیم Anki. Il s'appelle Anki Bilal. Il est né en 1951. بعد این عدد رو درست بگید. 1951 à Belgrade. à Belgrade توی بلگراده. یوگسلاوی. بعد il est français فرانسویه و il est dessinateur اینم طراحه. و بعدی elle s'appelle Bérénice Beaujou. Elle est née en 1976 à Buenos Aires. نمیدونم کجا. آن ارژانتین توی آرژانتینه. elle est franco-argentine فرانسوی آرژانتینیه. و elle est actrice چیه؟ بازیگر هستش. مو گفته چی؟ مو مله. خب retrouver پیدا کنید لست مو. 7 کلمه رو چیکار کنید؟ میگه پیدا کنید که خب نیاز نیست بچه‌ها. آدرس اژ، سن، میل،
جدولمونه دیگه. ناسیونالیته داریم، بلدید، پرنوم بلدید، پروفسیون بلدید و تلفن رو هم منشو بلدید. همه رو منشو بلد هستید. صفحه 32 رو هم تموم کردیم. بله رسیدیم بچه‌ها به اونیت 2 و ما اونیت 1 را کاملا تمامش کردیم. تمام چیزاشو گفتیم. باز خوندید، مشکلی داشتید، سوالی داشتید، زیر هر ویدیویی که سوال دارید از اون ویدیو کامنت رو بذارید. من کامنت رو بخونم، حتما جواب خواهم داد. خیلی مخلصم. از ویدیوهای بعدی، از اونیته بعدی شروع میکنیم که جدا جدا گرامرش رو جدا تو ویدیو درس میدم. حالا هر چند تا ویدیو بشه، یعنی وکب اون، یعنی کل این اونیت 2 را گرامرش رو جدا درس میدم، وکبش رو جدا درس میدم و ما بقیه پارتاش رو هم توی یه قسمت دیگه، یعنی هر اونیته میشه تقریبا 3 پارت، گرامر جدا، وکب جدا و ما بقیه مطالبی که وجود داره دیگه. شما راحت دسته بندی شده میتونید بخونید و اونیته 2 تموم شه دوباره اونیته 3 و الی آخر تا بتونیم کتاب A1 رو تموم کنیم و بریم سطوح بعدی. خیلی مخلصم. شب و روزگارتون خوش.